چرا تلفنامو جواب نمیدی؟ تو چرا داری سرم داد میزنی؟ گفتم چرا تلفنامو جواب نمیدی؟ اون موقع پیش پروفسور نشسته بودم، نمیتونستم جواب بدم. پیش پروفسور بودی یا با اقلیما حرف میزدی؟ درسته خودت که وضعیت منو میدونی که اینجا چقدر سر من شلوغه. آره خوب میدونم، تو خیلی سرت شلوغه برای اینکه کل شب به اقلیما پیام میدی و بهش زنگ میزنی. برات سوء تفاهم پیش اومده درسته؟ قبلا آره، اما الان نه. اقلیما همه چیزو روشن کرد. تو چی داری میگی؟ همه ی پیاما و عکسایی که برای اقلیما فرستاده بودی رو دیدم. چیزی برای شنیدن نیست فرید. راستش از خودم عصبانیم که کسی مثل تو رو دوست داشتم. تو حتی نمیدونی معنی عشق چیه. من درسته. عروسی هفته بعده. آخه مامان چطور میخواد همه چی آماده کنه؟ تقریبا همه چی آماده است. من خودم هم نگران بودم. اما هیچ کدوم از وسایل جهیزیه، حتی طلا، هیچی نخریده. این که کاری نداره، همه چی رو از بازار میخریم. تو بهتره نگران من باشی. تو حالت از منم بهتره. هر چیزی بخوای از بازار میخری. داری خودخواه میشی. من دلم برات تنگ میشه خواهر. ایوا، چرا الان داری گریه میکنی؟ این کارو نکن. به جاش برای جهان دعا کن. اون همه چی رو خیلی آسون کرد. بالاخره خوشحالی در خونه ما رم زد. خب بذارین خبر خوش رو به فریدم بدم. حتما خوشحال میشه. بلاکم کرده. نه چی شده؟ فرید بلاکم کرده. فرید نمیتونه بلاکم کنه. نه، شاید مشکل چیز دیگه است. این مشکل از تلفنه یا اصلا آنتن نمیده. خدایا نمیتونه منو بلاک کنه. خواهر نه نمیتونه منو بلاک کنه.